ما زندگان مردگانی خویشیم، رد پایی از بوی باروت و گوشت‌های سوخته. پاها با قدم‌های روزبهانی واژگون، قلب‌ها پر از دندانه‌های عبث سودا. و عشق پاینده پاشا، زیور هرچه نیست. درد میپیچد در اندام‌های هوایی روز و بر ملافه‌های گلدار باز از دروغ شطی از خون بالا میآوریم. نه دوست عزیز، دروغ بی انتها نیست، کرانه‌های خودش را دارد و ما هم ناراضیان شراره‌های کوچک خودمان هستیم. دست‌هایمان را دوگانگی تلخ و تند ترس‌ها بسته است و در انتظار خرد و نژند زمینمان فرو رفته ایم. باور می‌کنیم که حرف‌ها صاف و تمیز و گلدارند. باور می‌کنیم شعرها با شبانشان همراه، اما دریغ که آیه‌های گوسفندان خسته از کلاممان می‌ریزد. ساق‌های شکسته بی امان و شرافت‌های کاشی‌های خدشه‌دار و کثافات کریمانی زربرق پیچ کلمه. خب چه عیبی دارد؟ زمین پر از چندگانگی پیچا پیچ در خودش است. زمین گاهی بارون راه می رود، اما به شرطی که دوزخش آشکار باشد، بهشتش روشن. باشد تو نیز فرزند بزرگزاده توالی خودت هستی. باش عزیزم، باش. حرفت درست، باور میکنم. و این چنین پایت آفتابی باد، نوشین شکر و در سایت استوار